سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. راستیتش این هفته میخوام یکم نیمه پر لیوانو ببینیم. این همه بدی‌ها رو گفتیم ولی هیچ اشاره‌ای به خوبی‌ها نکردیم. این همه به کاستی‌ها اشاره کردیم ولی دستاوردها رو نادیده گرفتیم. حالا درسته که دلار 30 خورده شده، پراید 200 میلیون رو رد کرده، سکه سیخ کرده واسه 20 میلیون. ولی اگه منصفانه به قضیه نگاه کنیم، همین دلار الان به جای 30 خورده‌ای میتونه 100 خورده‌ای باشه. همین پراید 200 میتونه 2 میلیارد باشه. ولی نیست و این خودش خیلی خوبه. منم دوست ندارم دلار 32.5 باشه، اما اگر میبینید تا 32.5 32,800 دلیلش اینه و نرفته 40-50 به خاطر اینه که از چهارشنبه 2 هفته پیش مجموعه اقداماتی از بانک مرکزی تا جای دیگه بعد از رسیدن مصوبه انجام دادن. خلاصش کنم براتون، داره میگه به ترایی که زدیم نگاه نکنید، به ترایی که نزدیم نگاه کنید، چون تر بالای تر بسیار است. خلاصه اگه فردا روزی تو خیابون با چاقویی که خفتتون کرد گوشی و کیف پول و مدارکتون رو دزدید برد، بعد ازش تشکر کنید. اون میتونه شورتتون و پاتون در بیاره ببره ولی نکرد این کارو. آقای بایدن چند ماه دیگه انتخابات میان دوره‌ای داره. در همه دنیا اقتصاد اوله. به لحاظ اقتصادی وضعش افتضاحه. خودش میگه تقصیر پوتین و جنگ اوکراینه. این یعنی چی؟ یعنی اینکه تو دیگه چه مال کشی هستی؟ مگه خودت یه دقیقه پیش قیمت دلار رو ننداختی گردن آمریکا؟ دیگه از اون بدبخت که گوز خودشو گردن نمیگیره چه انتظاری داری؟ جنگی که در اوکراین هست، قیمت‌هایی که در جهان هست، مسائل مختلفی که امروز اطراف ما وجود داره، اما هیچ کدوم رو از اینا رو ما مانع نمی‌بینیم. بله. کاش روسیه به جای اوکراین به قبرس حمله می‌کرد. اون موقع تنها کشوری که اقتصادش تحت تاثیر قرار نمی‌گرفت ما بودیم، چون ما هرگز به قبرس وابسته نبودیم. خدا رو شکر در تولید خر به مرحله‌ای از خودکفایی رسیدیم که ازش به عنوان کارشناس مسائل سیاسی اقتصادی استفاده می‌کنیم. آقای بایدن تو 48 ساعت آخر پیغام پسقام من بمیرم تو بمیری کرد. من بمیرم تو بمیری نداره که، جفتتون بمیرید راحت به دستتون. من دستم بسته است، کنگره بهم اجازه نمیده امتیاز بدم. اقدام تقابلی نکن، یعنی کار به اینجاها رسیده ها. آره قصهش درازه. من بودم، حاجی مخبر بود، ابرام پربکان، آره و اینا خیلی بودیم. جو بایدن هم بود. خلاصه ما به همه گفتیم اقدام تقابلی کردیم، شما هم بگین کردن. خوبیت نداره. آره پشت صحنه رو نمور میان، جلوی صحنه خودشون شیر نشون میدن. اینا جلوی صحنه شیرم. حالا جلو و عقبش خیلی فرقی نداره. صحنه جذابیه، جدال شیرها و شیره‌ای‌ها. فقط متاسفانه این وسط ارتش شیره‌ای‌های متوهم هی داره تلفات میده. روز گذشته جناب آقای دکتر عبدالملکی وزیر محترم کار، تعاون و رفاه اجتماعی استعفای خودشون رو تقدیم رئیس جمهور محترم کردن. خب دیگه الان وقتشه که نشون بده با 1 میلیون تومان هم میشه شغل ایجاد کرد. البته ایشون قبلا ثابت کرده بود که بدون سواد و شور میشه شاغل شد. فقط کافیه با حرف مفت زدن آشنا باشی، اون وقت تا وزارت راحت میری. میدونی که اصلا افزایش قیمت دلار هیچ ربطی به تحریما نداشت، میدونستین؟ نه فقط تو ابله میدونستی و رفیقات. حالا تحریم تاثیر داره یا نداره رو من نمیدونم، ولی همین الان اگه آشپز کاخ سفید شب که میره خونه‌شون در و پشت سرش محکم ببنده، فردا صبح حداقل 700-800 تومان رفته رو قیمت دلار. ما در 15 تا کشور داریم که شرکای تجاری اصلیمون هستن. میتونستیم پیمان دوجانبه پولی با اینا ببندیم، بعد آمریکا اینقدر ما رو تحریم دلار بکنه که خفه بشه. به قول آقای احمدی نژاد تحریم دونش پاره بشه. تو کشوری که اقتصادداناش به جای آدام اسمیت و میلتون فریدمن از مموتی نقل قول میکنن،
تنها چیزی که توش ممکنه پاره بشه تحریم دون آمریکا نیست، خشتک مردمه. اقتصاد ایران اقتصاد بسیار بزرگ و پرظرفیتی است. چنین اقتصادی رو با 4 تا تحریم نفتی و بانکی نمیشه دچار چالش کرد. بعد این الان دقیقاً کجای اقتصاد ایران بود که اینقدر بزرگ ماشاءالله فتق داره اقتصادمون؟ اقتصاد ایران مانند یک پهلوان قدرتمندی است که بسیار پرزور است. تحریم های شما در مقابل این پهلوان قدرتمند مثل یک بچه 10 ساله است با یه دونه کارد میوه خوری. فقط مشکل اینجاست که این بچه 10 ساله با همون کارد میوه خوریش پهلوان قصه رو یه جوری سفره کرده که دل و رودش ریخته وسط خیابون. چون پهلوان عزیز ما پهلوانی فقط رجزخونی و گندگوشو بلده. بچه‌ها سرمایه‌گذاری خارجی یک دروغ بزرگی در سطح جهانی و بین المللی. بله، سرمایه گذاری خارجی یک دروغ بزرگه در سطح بین المللی. ولی لامبورگینی ایرانی و قصه پارکینگ‌های کره جنوبی که ماشین آمریکایی توش نمیرفت یک حقیقت محض در سطح بین المللی، مثل زوال تمدن غرب. تمدن غرب از بین خواهد رفت. آمریکا و اروپای غربی تبدیل به یک کشورهای فقیر و بیچاره خواهند شد. همین الان هم آمریکا و اروپا از بین رفتن و تبدیل به کشورهای بدبخت و بیچاره‌ای شدن. البته نه تو کره زمین، تو اخبار صدا و سیما. تقریباً 50% عمر متوسط هر ایرانی اضافه شده. هر کی بهتون گفت جمهوری اسلامی چیکار کرده برای ما، بگید که 50% عمر شما رو زیاد کرده. برای کی داره حرف؟ نشون بده ببینم کی نشسته داره گوش میده اینا رو. پس با وجود این همه پراید و اعدام و متروپول و کرونا و پلاسکو اگه شما نبودین کم کم بالای 90% اضافه میشد. الان همه واسه خودشون یه پا جنتی بودن. البته نگرانی نداره، یه قانون جدید تصویب کردن که اون 50% به زودی بشه منفی 50%. همچنان از ایران لایحه اصلاح قانون به کارگیری سلاح توسط نیروهای مسلح در کمیسیون امنیت ملی مجلس تصویب شد. این لایحه شرایط استفاده از سلاح گرم و شلیک از اون رو برای نیروهای مسلح و ماموران امنیتی آسون میکنه. آخه قبل این کارشون خیلی سخت بود. قبلا 1500 نفر رو فقط میتونستن هم به سر و هم به پاشون شلیک کنن. الان ولی دیگه سر تا پا رو میتونن ببندن به رگبار، اونم نه توی تظاهرات، توی شهر بازی و رستوران و پارک. زوج جوانی که همراه با کودک 11 ماهه خود برای گردش به پارک پردیسان رفته بودند، هدف تیراندازی یک مأمور گشت ارشاد قرار گرفتند. خب این که خیلی قشنگه. دیگه از این بعد میتونید بچه‌هاتون رو ببرید پارک تا علاوه بر آب بازی و سرسره بازی و توپ بازی بتونن تفنگ بازی واقعی رو هم از نزدیک ببینن. به هر حال پارکه. صندوق امانات بانک نیست که بشه ولش کرد به امون خدا. خزانه سیستم تصویری شاید کمتر جایی وجود داره، ولی بانک ملی الحمدلله این سیستم رو نصب کرده بود. الحمدلله. والا روز روشن بیان امترین نقطه بانک رو خالی کنن برن، بعد واسه اون بانک بگی فاطمه صلوات. نه الحمدلله. حتی اینا حدود 14 ساعت تقریبا طول کشیده بود که بتونن این اموال رو تخلیه کنن و از بانک خارج بشه. دیگه وقتی کارشناس اقتصادی مملکت میاد توی تلویزیون 50,000 تومان نشدن دلار رو به عنوان دستاورد نشون میده، این هم حق داره طول کشیدن دزدی رو نشونه امنیت بانکشون بدونه. روز دوشنبه بعد از تعطیلات مطلع شدیم. یعنی اگر مثلا تعطیلات مثلا 3-4 روز ادامه پیدا می‌کرد، شما همون 3-4 روز بعدش مطلع، یعنی تا زمانی که حضوراً مراجعه نمی‌کردید متوجه نمی‌شد اصلا. نه نمیفهمیده، خیال راحت. یعنی امنیت جامعه در حدی شده که دزدا میتونن به زودی به عنوان تفریح بانک بزنن. قشنگ شب سال تحویل میتونن 2 هفته تعطیلات نوروز رو برن توی یکی از شعب خوش آب و هوای بانک ساکن شن، 13 رو هم توی گاف صندوقش به در کنن و بعدم بزنن بیرون، آبم از آب تکون نخوره. اینا در بهترین حالت 14 فروردین بفهمن دزد اومده. البته اگه 14 جمعه نباشه. بانک تمام اون لایه‌های امنیتی که حالا 8 لایه امنیتی است انجام داده بود. 8 لایه امنیتی؟ پس لایه هاتون احتمالاً خیلی باز بوده که دزدا اینقدر راحت رفتن توش. قفلای مورد تایید پلیس، قفلای کتابی. قفل کتابی؟ الان دیگه کسی سه چرخه بچه‌ش با قفل کتابی نمیبنده. والا ملت پولاشون رو تو سوتین مامان بزرگشون قایم کنن، جاش امدر از صندوق اماناته.
حداقل یه عذرخواهی کنین. عقب نشینی اون قدم بد نیست. سخن ما سخن جدی است. تصور کردید در شورای حکام قطعنامه صادر کنید ما از مواضعمون عقب نشینی خواهیم کرد؟ نه آخه کدوم آدم احمقی از تو انتظار داره کار درست رو انجام بدی؟ به نام خدا و به نام ملت بزرگ ایران یک قدم از مواضعمون عقب نشینی نخواهیم کرد. یه جوری گفت به نام خدا، گفتم میخواد انشا بخونه با موضوع تابستان خود رو چگونه بدون عقب نشینی گذراندی. ما هرگز سفره مردم را، اقتصاد مردم را منتظر به لبخند یا اخم بیگانگان نخواهیم گذاشت. هرگز اقتصادمان را بودن یا نم. چرا جو گرفتش یه دفعه؟ بله اقتصادمون بند چیزی نیست، منتظر هیچی هم نیست، فقط یه مقدار معطل اجازه چین و اذن روسیه و جدیداً هم عشق رئیس جمهور ونزوئلا است. رئیس جمهور ونزوئلا: عشق میان ایران و ونزوئلا بعد مسافت نمیشناسد. معلومه که نمیشناسد. ندیدی محمود چجوری این همه راهو کوبید اومد ننه رئیس جمهور قبلی رو بغل کرد؟ الانم خدایی نکرده بلایی سر تو بیاد شک نکن همین پرپکان فردا بالا سر والده گرامیته. داره بهش دلداری میده. به قول شاعر توی تهران گر به عشق پرپکان خواهی رسی، سرزنش ها گر کند مامان چاوز غم مخور. در سفر رسمی نیکولاس مادورو رئیس جمهوری ونزوئلا به ایران قرارداد همکاری جامع 20 ساله بین دو کشور به امضا رسید. نه دیگه قرارداد نذارید اسمشو. قرارداد مال چین عزیز و روسیه کبیره که قراره تا 25 سال دیگه بچاپن. شما دوتا دیگه نهایتاً با هم بتونید یه صیغه محرمیت بخونید. هنوز از جزئیات این سند گزارشی منتشر نشده، اما ایرنا خبرگزاری رسمی جمهوری اسلامی ایران میگوید این همکاری‌ها قرار است در زمینه‌های سیاسی، فرهنگی، گردشگری، اقتصادی، نفتی و پتروشیمی باشد. همین؟ زمینه دیگه میمونه مگه؟ نه والا. به جناب رئیسی بنده توضیح دادم که ما در دوران بسیار سختی در واقع زندگی کردیم و دوران سختی را سپری کردیم و این فشارها و حملات امپریالیسم رو در واقع متحمل کردیم، اما با مقاومت و ایستادگی تونستیم کار رو به این جایی که هستیم برسونیم. باریکلا. مقاومت واقعا کار سختیه، خیلی کار سختیه، به خصوص مقاومت در برابر فهمیدن. چون سکان هدایت کشور رو دست یه گاو هم بدن بالاخره بعد چند سال میفهمه که با مرگ بر این اون گفتن و تحریم تا ابد همین آشه و همین کاسه. تورم بالا اقتصاد ونزوئلا را به مرز نابودی رسانده است. صندوق بین‌المللی پول تخمین می‌زند نرخ تورم در ونزوئلا در سال جاری به 10 میلیون درصد برسد. چه اشکالی داره؟ یه کارشناس ندارید مگه تو اون خراب شده؟ بردارید بیاریدش توی تلویزیون بگه آمریکا میخواست تورم ما رو به 10 میلیارد درصد برسونه، ولی دولت انقلابی ونزوئلا یه کاری کرد که تورم بشه 10 میلیون درصد. اوضاع اقتصادی در ونزوئلا که زمانی ثروتمندترین کشور آمریکای لاتین محسوب میشد به قدری خراب است که مردم کشور به جای استفاده از پول رایج به معاملات پایاپای روی آوردند. به. خب کشور الگوی موفقیت ما فعلا رسیده به عصر معاملات کالا به کالا. هنوز تا زندگی غارنشینی و شکار گراز و پوشیدن برگ درخت و پوست حیوانات فاصله دارن. انشالله اوگو چاوز انقلابی دیگه‌ای که به پستشون بخوره اونا رو به همون مسیر رهنمون میکنه. جوانان ونزوئلا، جوانان ایرانی باید بدانند دنیای آینده دنیای تساوی است، دنیای حاکی و حامل عدل است و در برابر امپریالیسم هم ایستادگی میکند. این حرفا یکم آشنا نیست؟ کی بود؟ باور کنید این بچه احمدی نژاد خودمونه. من از اولش هم مطمئن بودم اون این همه راه بره تا ونزوئلا به یه بوس و بغل ساده اکتفا نمیکنه. 18 جولای آینده ما شاهد این خواهیم بود که پرواز مستقیم کاراکاس به تهران و بالعکس افتتاح خواهد شد و گردشگری را در این حوزه ارتقا خواهیم داد. به چه شود گردشگری در ونزوئلا. این شارلاتانه هدی رستمی رو بفرستیم یه فنتریپ ونزوئلایی اونجا راه بندازه، کارشو خوب بلده. یعنی حتی جزیره آدمخورا هم میتونه یه جوری پرزنت کنه که گله توریست حاضر بشن برن اونجا خورده بشن دیگه هم برنگردن. ونزوئلا نشون داد که در مقابل تهدیدها و تحریم‌های دشمنان
و امپریالیسم ایستادگی و مقاومت مثال زدنی داشته. بله، مثال زدنی که داشته، منتها در پاره شدن هر وقت میخوام مثال بدبختی بزنن میگن ونزوئلا نشیم. ولی بی سوادترین رئیس جمهور دنیا، چون درسشون به اینجا نرسیده، حقم داره رئیس جمهور بی ارزشترین پول دنیا رو الگوی مقاومت بدونه. اگر قرار است مجلس جلوی ونزوئلایی شدن و کسری بودجه منجر به تورم را بگیرد امروز است. برای چی جلوشو بگیره؟ دیگه وقتی تو آزادی کره شمالیایی شدیم، تو اقتصاد چینیایی شدیم، تو سیاست روسیایی شدیم، حالا ارزش پولمون هم ونزوئلایی بشه. ایرادی داره؟ ملت ایران تصمیم گرفته که این تحریم ها رو برای خودش فرصتی قلمداد بکنه در جهت پیشرفت کشور. ملت ایران تصمیم گرفته؟ فکر کنم این درساش توی دبستان رسیده به تصمیم کبرا، برای همین داره از جانب مردم تصمیم میگیره. فقط مشکل اینجاست که احتمالاً تصمیماتش یه نقطه از کبرا بیشتر داشته باشه. بیاید امیدوار باشیم درسشون هیچ وقت به پتروس فداکار نرسه که معلوم نیست چی تو سوراخ سنبه مردم بکنه اون موقع. اون چه ما امروز گزارش داریم از کشور ونزوئلا آن است که ابر تورم ها رو پشت سر گذاشته و رشد اقتصادی در کشور آغاز شده. شما گزارش ونزوئلا رو دارین؟ شما که از اخبار مملکت خودتون جمعه به جمعه خبردار میشین. متروپول به اون عظمت ریخته، یه هفته بعد اعضای عمومی اعلام کردید. صندوق امانات بانک ملی رو خالی کردن 4 روز بعد فهمیدید. حالا از اوضاع ونزوئلا که اون کله دنیاست چجوری اطلاع پیدا کردید؟ با عالم ماورا در ارتباطی لابد. زنده باشید آقا. من سلام شما رو به همه مسئولین و جان باختگان و خانواده هاشون ان شاء الله میرسونم. چشم. به همه جانباختگان سلام میرسونه. بفرما. گفتم که سید محرومان داره کم کم میشه سید مرحومان، همینم شد. این نشون میده که نه تنها زنده ها بلکه مرده ها هم کم کم قرار طعم شیرین عدالت رو بچشن. احوال شما؟ قربون شما. حال شما چطوره؟ چه خبرها؟ سلامتی، همه چی خوب. چرا؟ چی شده؟ گلوت گرفته؟ کرونا؟ نه کرونا نیست. داشتم فکر می‌کردم به مونولوگ. نه دیگه مقدار کجاش خنده‌دار؟ یعنی گریه داره. اصلا خنده‌دار نبود. اصلا خنده‌دار. خب بگو. نخند سیامک. خب چه خبر نیست؟ چه وضعی آخه این مملکت؟ تو این مونولوگی میگه چه خبر؟ همه خبرها رو میگه از غمگین و نه ببین شادی، تو باید یه چیزی در نظر بگیری. یه موقع پانشی حوصلت سر میره بری پارک. همین دیگه. ببین پارک قبلا یه سری از جوونا اشتباه کردن، فکر کردن پارک جای بازی و آب بازی و آب پاشی و نمیدونم حال و هول و ایناست که شکر خدا ریختن و همشون رو به سزای عملشون رسوندن. پارک بازی یعنی ببخشید پارک جای تفنگ بازیه. خب تو باید بدونی کجا گردش برای گردش نیست. ببین ما پلنگو میایم زندگیری شکار کنیم میزنیم میکشیمش دیگه، چه برسه به کسی که میخوایم بکشیمش. خب ببین تو باید متوجه باشی کجا میری. درست میگی. برو ونزوئلا. برو اونجا تو پارک، چون اونجا میان این زرزرا رو میاد پلوی مسئولان ما میکنه و فلان و مقاومت و اینا، ولی اونا لب ساحل و عشق و حالشون هم دارن. در این گشنگی 800 میلیون مثلا از پولشون رو میدن میرن لب ساحل. بله آفتاب میگیرن، ولی خب حداقل میرن لب ساحل بغل هم آفتاب بگیرن. اینو دارن. بریم چیز بزنیم. لطفاً. بس. آقایان به داد صنعت گردشگری برسید. حیف از این همه ظرفیت‌های هیجان انگیز واسه جذب توریست نیست؟ همین الان دستور تشکیل قرارگاه جهادی گردشگری دانش بنیان رو میدیم رئیس. هلا
Are you terrorist? Terrorist? No, we are tourists. Okay, you must come and taste the شیرین طعم of عدالت. خب مایه‌هاتون رو بپوشید، میخوایم بریم کنار دریا. Where is the water? Well, خودت بر نظر. آقا شما هست اینجا مسئول؟ آفرین، تو چه انگلیسیت خوبه. بله خودمم. این هست کجا ما آوردی؟ کویر لوت؟ نو، اینجا هست زاینده بود. فعلا آفتاب بگیرید، رئیس جمهور دستور داده اینجا احیاشه. آبش هم میاد به زودی. خب اینجا یکی از قدیمی ترین جنگل های. خب متاسفانه خوردیم به ویلای حاج آقا جنگل خار. بریم کوهستان، حاج آقا کوه خار. بریم ساحل، حاج آقا ساحل خار. خب اصلا طبیعت رو بیخیال، بذارید با حیات وحش آشناتون کنم. این شما و این هم بزرگترین و نایابترین شاهماهی آبهای آزاد ایران که فقط یه دونه ازش در دنیا باقی مونده. این چرا اینجوریه؟ نمیدونم قربان، طبق دستور زندگیری کردیم انداختیمش تو قفس. فکر کنم پارچه کشیده بودین رو قفس، بهش هوا نرسیده، خفه شده. دستور میدم موضوع بررسیش قربان، مشکوکه. بله، این خرابه ها یکی از آثار باستانی کهن ماست. اینجا قدمتی بیش از 7000 سال داره که بعد از حمله 7000 سال چیه؟ اینجا 3 ماه پیش افتتاح شده. جلوتر نرین لطفاً، ممکنه بقیه ساختمون هم بریزه. ای بابا اصلا چه کاریه؟ بیاید بریم تا جاذبه توریستی خوب نشونتون بده. خب شادی خانم، از استعدادا چه خبر؟ از بچه هایی که با استعداد زیادی که دارن ما اینجا سعی میکنیم، حالا هم انقدرم زیادن، خیلی زیادن واقعا. یکی از هنرمندای خوبی که این هفته میخوام بهتون معرفی کنم، خب هم هیپ هاپره، هم رپره و هم تهیه کننده است. پرودوسر کاراش هم هست. بله، پرودوسر کارهاش و کارهای دیگران. به به. ایزی میخوام باهاتون آشنا بکنم. با اجازهتون برم ارتباطم برقرار. سلام. سلام علیکم. سلام شادی جان. سلام سینا جان، خوب هستید؟ خیلی ممنون عزیزم. از شروع کارم باید بگم دیگه، نه؟ آره، چجوری رفتی تو کار رپ و بعد هم با هنرمندای دیگه شروع کردی؟ از اول برامون بگو از کی شروع کردی کار موسیقی رو؟ من تقریبا 8 سال پیش شروع کرده بودم و وقتی 13 سالم بود و چون اینکم روابط اجتماعیم خوب نبود، از طریق موزیک میتونستم خودم رو ابراز کنم یه جورایی و همون اوایل کار تونستم با یه سری آرتیستا وصل بشم، توجه یه سری آرتیستا رو جلب کنم و بتونم باشون کار کنم و تونستم تو یه سری از مسابقات حالا بین‌المللی رتبه بیارم توی ریمیکس و پرودوسر چالش که همون باعث شد با آرتیستای بهتری کانکت بشم و یکی از اون آرتیستا کوین میوزیک بود که خیلی هم بهم کمک کرد توی موزیک. باز دوباره باد و بارون چی دیگه مونده برامون، ما چه کردیم با دلامون. کوین میوزیک که قبلا تو برنامه ما بود چند هفته پیش. آره خیلی واقعا با استعداده. چه جالب، پس با کوین هم کار کردی؟ بله کار کردیم و خیلی بهم کمک کرد و همون باعث شد که انگیزم بیشتر بشه و بتونم با آرتیستای بیشتری کار کنم، ریمیکس‌های رسمی کار کنم، هم خارج از کشور و هم داخل کشور. با پازل بند یه ریمیکس رسمی کار کرده بودم چند وقت پیش و بیشتر تصمیم گرفتم که فوکس کنم روی مارکت ایران، چون قبلا یه خورده بین‌المللی کار می‌کردم ولی تصمیم گرفتم بیشتر فوکس کنم روی مارکت ایران و الانم در خدمت شما هستم. چطور تصمیم گرفتی؟ همه میخوان از مارکت ایران کم کم برن به مارکت بین‌المللی، ولی تو داری حرکت برعکس رو انجام میدی. یعنی تو این موفقیت رو داشتی که در سطح بین‌المللی باشی، الان چی شد که تصمیم گرفتی این کارو بکنی؟ وقتی با کلا ایرانی‌ها داشتم کار می‌کردم اون صمیمیت بیشتر بود و خیلی لحظات شادی با هم دیگه داشتیم، با هم دیگه موزیک می‌ساختیم توی استودیو و کلا یه حس حال دیگه‌ای داره، می‌دونید که اون توی بین‌المللی شاید نباشه. پس روابط اجتماعیت خوبه دیگه که اینقدر
عاشق صمیمیت. خوب شد، از سرق موزیک خوب شد، اگرنه بد بود. ما کمکت میکنیم هم روابط اجتماعی بهتر بشه، هم حالا تو مارکت ایران یا هر بازاری که میخوای علاقه داری کارت و فعالیتات رو ارائه بدی. یه ذره از کارهای تهیه کنندگیت هم من دیدم چند تا ترک مختلف. امروز کاری که میخوای برای ما انجام بدی آیا کار خودته یا کاری که برای دیگران درست کردی؟ این کارو که واسهتون اجرا کردم امروز کار تنها و بیکسه که تقریبا 1.5 سال پیش با کوی میوزیک ساختیم که ولی با هم دیگه داریم این کار رو انجام میدیم و امیدوارم دوست داشته باشید کارو که به زودی هم ریلیز میشه و میشنوید. حتما دوست خواهیم داشت. خیلی ممنون ازت ایزی، لطف کردی شرکت کردی، به افتخارش. شادی جان از همونجا که هستی لطفا مسابقه رم چیز کن بذار رو گاز. چقدر میبرن. هفته پیش که دیدی جعبه رو کندن بردن. واقعا بدبخت میکنیم ما رو. مرسی. به جعبه شانس خوش اومدین. این چند هفته بوشهری‌ها جعبه شانس رو کندن و بردن. تصاحب کردم. ببینیم که این هفته شرکت کننده ما از کجا زنگ میزنه و چی کار میکنه. سلام دوست عزیز، خودتو معرفی کن. سلام شادی جون، نازنین هستم از شهر قدس. سلام نازنین جان، به به خیلی خوش اومدی. مرسی نازنین جان که شرکت کردی. کسی همراهت هست؟ بله خانواده‌ام هستم با دوستم. خانواده و دوستت، پس مهمونی دارین امروز ها؟ بله. خب یه غذایی چی پختی اون وسطا؟ بگو ببین. غذا فعلا هیچی نپختم. اگه جایزه رو ببرم قرار شام ببرمشون بیرون. جدی؟ خیلی خوب. مطمئنم پس میبری. بگو ببینم فکر میکنی بیشترین مبلغ تو کدوم جعبه است؟ 7 میلیون فکر میکنی تو کدوم جعبه است و میتونی از دوستا و مهمونا و همسر جان هم بپرسی؟ از مهمونا که میپرسم هیچی نمیگم، ولی خودم بین 5 و 8 موندم. حالا بین 5 و 8 موندی. ببین اون مهمونا فقط شام میخوان. ناسالارشون مهم نیست. آره دیگه یک شماره‌ای بگو که اگه نبری اقلا شرمنده‌شون نشی. 5 6 همسایه‌مون میگه 6. همسایه‌شون میگه 6. به خاطر همسایه‌تون 6 رو نگه می‌داریم. 6 رو برای نازنین به افتخار همسایه نگه می‌داریم. خب 3 تا جعبه دیگه زود انتخاب کن. تون پشت هم. اولیش یک رو باز کنیم برای نازنین. خب 1 2 پشت. حالا ما یه چیزی گفتیم، صبر کن. اول یک رو باز کنیم. 70,000 تا. آفرین. یکی از مبالغ پایین. بعدیش 2 رو گفتید. خب 2 رو هم باز کنیم برای نازنین. 70,000 تا. بد نیست. نه خوبه بابا. 70 همه 70 رو داری ردیف میکنم. امیدوارم بعدیش 7 میلیون نباشه. بعدی رو باز کنیم. بعدیش باز کنیم 3. گفتی 3 دیگه. آره مطمئنی؟
بله. آفرین خیلی خوب. چیا مونده؟ 1000 تومن، 30,000 تومن، 100,000 تومن، 1 میلیون، 3 میلیون و 7 میلیون. 1.5 میخریم ازت. چی میگی؟ میفروشی؟ جعبه شماره 6 رو ادامه بدیم؟ بله. خیلی خوب. پس 4 تا جعبه دیگه. حالا این دفعه یکی. اولین جعبه 4. همینطور داری ردیف میری رویه. 3 میلیون. 3 میلیون رفت. اشکال نداره. 1 میلیون و 7 میلیون موندن. دیگه شماره بعدی 9 باز کنیم ببینیم. 1 میلیون 7 میلیون مونده. اصلا نگران نباشی. شام میخواستی چی بپزی؟ خواستم ببرم بیرون. خواستی ببری بیرون؟ بدم. نه باید تو خونه بپزی. یه نیمروی چیزی. خب یکی دیگه. یه جعبه دیگه 8 هم باز کنیم برای نازنین و مهمون ها. آفرین. باریکلا. خب یه دونه دیگه. یه جعبه دیگه 7 رو باز کنیم. وای آفرین. نه مثل که مهمونا. خب 30,000 تومن مونده و 7 میلیون تومن. 3 میلیون و نیم. میفروشی جعبه رو؟ 3 میلیون و نیم. یا میخوای عوض کنی؟ بفروشم یا نفروشم؟ عوض هم میتونی بکنی. عوض. شادی خانم مهمون دارم و باید یه کمک بکنی. اونا شام میخوان. خب ریسک دیگه. عوض کن. نه من عوض نمیدونم. آقا سیامک نظری نداره؟ آقا سیامک نظری ندارین شما؟ ولش. تعویضم نکنه. اصلا نمیدونم، شانسیه خدا. میگه نمیدونه. راست میگه، واقعا نمیدونیم. ولی من به شما رسیدگی میکنم با یک سوال. حالا ببین تعویض کن. این دفعه ریسک کن ببین هیچ کی عوض نمیکنه آخه. یه ذره نمک ریسک کنم. تعویض کن. میکنی؟ تعویض کنم به نظر شما؟ آره تعویض کن. باش. خب به خاطر شما باش. خب پس 6 رو اول باز کنیم. ای خدا آبروی من نره. تازه جیغ دارم میزنم. صدای جیغتون با تأخیر بود. برنده 7 میلیون تومان شدین. نازنین جان امشب کجا میبری؟ کدوم رستوران؟ قربونت برم. ما رو هم دعوت کن. نوش جانتون و مهموناتون. خیلی خوشحالم که شرکت کردین تو برنامه. نحوه دریافت جایزه رو از اتاق فرمان بهت اطلاع میدن. قربونت برم. خیلی ممنون. شما هم اگر میخواین توی جعبه شانس شرکت کنین روز یکشنبه ها توی لینکی که در استوریا میذارم ثبت نام کنین و در ادامه برنامه با ما باشین. کارگردان شدی الان، عکاس شدی، چیکار داری می‌کنی؟ دارم می‌خواستم ببینم تو فوتوژنیک هستی یا نه. مگه تو باید بگی؟ آره دیگه چون خودم فوتوژنیکم دیگه. نه یادم متخصص باید بگه. شما که نباید بگید من فوتوژنیکم یا نه. نه اینجوریام نیست. شادی حالا می‌خوایم آدم متخصص بگه؟ بله. خیلی خب باشه. ما اتفاقا مهمون امشبمون یکی از کار درست‌ترین عکاسان ایرانیه. دانش سارویی. بسیار عالی. خیلی
خوش اومدید دانشجو. سپاسگزارم از لطف شما. من فوتوژنیکه؟ راستشو بگیم کی فوتوژنیک تره؟ کی اصلا فوتوژنیکه؟ بعد حالا طرحشو بعداً صحبت می‌کنیم راجع بهش. من موقعی که شادی رو دیدم با این طرح رنگایی رو که تنظیم کرد بود، از کفشش گرفته تا دامن و پیرن و آرایشش اصلا بی‌نظیر بود. و چیزی که در ارتباط با تو هست که من همیشه به دوستانم گفتم که من نمیدونم چجوری سینا تنظیم میکنه کراواتشو که قشنگ میفته روی سگک کمربند و اصلا واقعا یعنی شما این ماجراشو باید بگین چون خیلی کار میبره دیگه. الان بالا من داشتم اتفاقا سعی میکردم گره کراواتو سر همون کمربند نگرش دارم، هی میومد پایین میرفت بالا، میومد این کراوات خود بد دست بود. تجربه و تخصص حرف اول رو توی کراوات زدن میزنه و مثل عکاسی که نیست که ساده باشه. موقعی که از کراوات صحبت میشه دیگه اصلا تموم شد. خیلی خوش اومدی، خیلی خوشحال شدم دیدم بالاخره ما موفق شدیم تو رو توی برنامه داشته باشیم. 3 سال پیش بود. آره 3 سال گذشت. البته این کرونا باعث شد که اینقدر فاصله بینش بیفته. دقیقاً. یه سوال تخصصی حالا بجز قضیه فوتوژنیک بودن و اینا. تو خودت رو عکاس خبری میدونی؟ عکاس طبیعت میدونی؟ عکاس مدل و حالا عکاس هنری میدونی؟ کدوم شاخه عکاسی بیشتر برای جذابیت داره؟ خودت متخصص اون من فکر می‌کنم توی تمامی این چیزهای متفاوت، ژانرهای متفاوت که کار کردم، آنچه که بیشتر برای من جذاب بوده عکاسی کردن از آدم‌ها بوده. حالا این آدم میتونست توی یک ژانر مدلینگ یا فشن باشه یا خبری باشه یا پورتریت معمولی باشه. به طور کلی چون حضور انسان در یک تصویر میتونه مجموعی از خیلی چیزا باشه. بالفرض مثال هر فردی که نگاه میکنی بهش این میتونه یک مجموعه از داستانایی که خونده، شعرهایی که گوش کرده، موزیکایی که شنیده، رقصایی که کرده، سفرهایی که کرده و شما موقعی که میخوای اون فرد رو به تصویر بکشی شما میخوای این تمام ماجراها رو بیاری تو یک کار. چجوری میشه این کارو کرد؟ چجوری؟ این کار ساده نیست مگر اینکه با طرف یه آشنایی به خصوصی داشته باشی. اگه یک نفر رو از قبل میشناسی خب به هر حال برات به مراتب راحت‌تره. اگه نمیشناسیش معمولا در همون لحظات اول ارتباطی که ایجاد میکنی میتونه این کمک بکنه به اون لول رسیدنت و اگر من نتونم با سوژه خودم ارتباط برقرار بکنم مسلما کسی که این عکس رو هم میبینه اون ارتباط رو نمیبینه، مخاطب نهایی آخر سر این کنتاکت رو نمیتونه برقرار کنه. خب تو فکر میکنی که پس ارتباطی که بین عکاس و سوژه برقرار میشه باعث میشه اون عکس برای مخاطب هم جذاب باشه؟ یعنی واقعا این اتفاق میفته دیگه، از پشت لنز دوربین تو میتونی اون حس رو، اون احساس رو، اون حال و هوایی که تو توی ذهنت داشتی موقع گرفتن عکس رو میتونی منتقل کنی؟ دقیقاً. ممکنه یک فرد خوشحال باشه، ممکنه یک نفر عصبانی باشه، یک نفر ممکنه اصلا غمگین باشه، گریه بکنه. اگر تو بتونی این حس رو از طرف بگیری وارد عکس میکنی و فردی هم که این عکس رو میبینه در آینده میتونه این لحظه‌ای رو که تو اون حس رو دریافت کردی رو اونم میتونه دریافت بکنه. خیلی عجیبه، خیلی به نظر میاد خیلی چیز از خیلی علمیه، خیلی ساینس فیکشنه ولی خیلی راحت این اتفاق میفته. فقط این کلیکه اون کلیکی نیستش که شما میزنین بلکه کلیکی بین تو و اون شخص است که باید انجام بشه. مثلا من بیام یه جایی یه نفری رو ببینم که مثلا طرف اصلا هر کاری میکنی با تو ارتباط برقرار نمیکنه، محاله که اون عکست خوب بشه، محاله. حالا اگه سفارشی باشه عکس چی؟ شما مجبورین از یک سیاستمدار، از یک شخصی بعد عکس بگیرید؟ من معمولا سعی میکنم اون فرد رو یه مقداری بلغلکش بدم که بتونیم اون عکسی که میخوای رو و اون خودش رو بیاره بیرون. توی هایتی من داشتم عکس از سارکوزی، رئیس جمهور قبلی فرانسه، نیکولا سارکوزی انجام میدادم. بعد من تنها شخصی بودم که اجازه پیدا کرده بودم که توی سفارت فرانسه که خراب شده بود اونجا از این گروه خود سارکوزی و مابقی عکاسی بکنم. کانال 1 و 2 و 4 فرانسه بیرون وایساده بودن و علت این که به من اجازه داده بودن بخاطر اینکه من عکاس مخصوص رد کراس اینترنشنال بودم، صلیب سرخ جهانی.
بعد من یه تیشرتی پوشیده بودم که روی تیشرت یکی از استیتمنت ها، یکی از حرفای جان ترومن رئیس جمهور آمریکا بود که نوشته بود که گفته بود که I am the president of the most powerful nation in the world. I get order from nobody except photographers. ترجمه یعنی که من رئیس جمهور قدرتمندترین کشور دنیا هستم از کسی دستور نمیگیرم جز عکاس. بعد تا تیشرت منو دید سرکوسی گفت کیس پس نمیدونم چی این کی از کجا اومده. رابطه خراب شد. آره همونجا رابطه رو باید درست بکنیم و درست حسابی. خب این رابطه رو چجوری درست کردی؟ عکسش خوب شد نشد؟ چی شد آخرش؟ عکسایی که گرفتم ازش عکسای جالبی شد. یکی از عکسایی که گرفتم ازش خیلی کاریکاتور، یعنی هم تصویر از خودش است و هم سایه شد کاریکاتور خودش که اینم خیلی جالب. حالا اینو بعداً باید ببینینش. افراد متفاوتم که عکاسی کردم اونا اینقدری که محافظ و سکیوریتی دوربر این فرد هست به هیچ عنوان نیست. این خیلی چرا؟ علتشو نمیدونم و اکثرا هم از تکاورای آنچنانی از بدتر از حتی فکر کنم شاید رئیس جمهور آمریکا باشه، یعنی یا حداقل تو اون لول است که ازش خیلی محافظت میکنن. هنوز یا فقط نه اون زمانی که رئیس جمهور بوده. گفتم شاید مثلا رئیس مافیایی چیزی هنوز نگه داشته برای بچه‌ها رو. شاید از ترس عکاسا اینقدر محافظ بشه. احتمالاً از آدمایی مثل چون دیگه گفت دیگه عکاسا همه بیرون بودن، فقط دانش رفته بود تو، اونم به خاطر اون تیشرتش بوده و صلیب سرخ جهانی. من راش نمیدادن، همون تیشرت هم باعث دردسر شده. بریم یه سر اتاق فرمان برمیگردیم دوباره در خدمت شما خواهیم بود. چند در خدمت دانش عزیز هستیم. دانش، سخت‌ترین سوژه که تا حالا ازش عکاسی کردی چه سوژه‌ای بوده؟ مدل بوده، خواننده بوده، بازیگر بوده، سیاستمدار بوده؟ گفتی از امپراتور ژاپن هم عکاسی کردی. اون ولی منتها به نظر من سخت‌ترین سوژه‌ای که تا به حال، یعنی سخت‌ترین فردی که تا به حال ازش عکاسی کردم مادرم بوده. جدی؟ آره چون مادرم یه شخصیت بسیار کاریزماتیک واقعا اساسی داشت. یعنی هیچ وقت به ما نمیخندید مثلا ما پر رو بشیم هیچ وقت مثلا ما رو نمیداد و گرفتن عکس از یه همچین شخصیتی برای من فوق العاده سخت بود و زمانی هم که عکس‌ها رو که ازش گرفته بودم تا مدت‌ها من نمیتونستم مثلا دست به این عکس‌ها بزنم، مثلا چاپشون بکنم و هیچ کاری با اون عکس‌ها انجام بدم، به خاطر اینکه به محض اینکه نگاه می‌کردم حس غم در من میگیره، به خاطر اینکه خب من نمیتونستم برم ایران، شرایط مشکل رفتن به ایران آدم داره، بعد اونم در اونجا شرایطش طوری بود که به این سادگی نبود که بیاد و بره و در این حال اتفاقی که افتاد برای من روزی که من پاسپورت رو گرفته بودم که باش بتونم برگردم ایران و مادر مریضمو ببینم، روز فرداش مادرم فوت کرد. یعنی برادرم زنگ زد گفت فوت کرده، بعد باید قبل از اینکه دفنش بکنن به اونجا برسم و متاسفانه من می‌خواستم این پاسپورت رو آتیشش بزنم، یعنی به درد من نمیخوره. پاسپورتی که در واقع به من اجازه رفتن و دیدن مادر من که مثلا آدم میتونست باش خیلی چجوری بگم خیلی از زندگی ما در واقع اونجاست، ما یه قسمتی هستیم که به اینجا کشیده شدیم و برای پدر مادری که میان در اینجا میخوان اینجا با ما این رابطه رو این وقت رو بگذرونن، ما به اندازه کافی براشون وقت نداریم. من خیلی متاسفم، از همینجا میگم به پدر و به افرادی که در اینجا هستن و پدر مادرشون میان اینجا، سعی کنن یه مقدار بیشتر بهشون وقت بگذرونن. ببخشید من زیاد صحبت کردم. نه اتفاقا خیلی نکته جالبی رو اشاره کردی. خیلی عالی بود. مرسی که گفت. و خیلی هم جالب بود، نکته خیلی جالب و تاثیرگذاری بود. سختی جا افتادن تو توی سوئد چه جوری بود؟ کی اومدی از ایران بیرون؟ چقدر طول کشید تا بتونی خودتو جا بندازی؟ چون الان میدونم توی سوئد تو جا افتادی و همه تو رو به عنوان یک عکاس از نظر من کار درست و حرفه‌ای قبول دارن. میخوام ببینم این سختی رو چه جوری طی کردی و یکم راجع به اون بگو. ببین موقعی که تو از یک جایی مهاجرت میکنی، یک بار مهاجر همیشه مهاجر. یعنی ما هیچ وقت نمیتونیم که خودمون رو در اون کشوری که هستیم خودمون رو متعلق به اون کشور بدونیم. به خاطر همین سختیاش اینجوری نیست که بگی امروز دیگه سختی تموم شد. موقعی که تو به یه نقطه‌ای میرسی، به یه لولی میرسی که در واقع کسانی که
مقابل تو قرار گرفتن اونا در یک لول بالایی هستن. تو همیشه باید با این جنگ بین این قسمت رو داری، یعنی هیچ وقت با افرادی که در لول تو هستن، مملکتی که درش زندگی میکنی تو رو با یک دید نگاه نمیکنن. اگه شما اینجا هستی، اگه یک فردی به عنوان چارلز اینجا باشه، خب چارلز همیشه از سینا باید 10 برابر یک چارلز تلاش بکنه که اون پوزیشن چارلز رو به دست بیاره. برای من همینطور، برای منم مگنوس. کدوم چارلز رو داری میگی؟ اگه ولیعهد رو داری میگی خیلی من باید کار بکنم. من اصلا باید ملکه رو بتونم راضی کنم که من پسرتم، چارلز نیست. منو بکن ملکه. چیز ببخشید ملکه نه، چیز ولیعهد. چون من بخواد منو ملکه بکنه خیلی کار میبره، خیلی زحمت داره. شادی هم همچنان تحت تاثیر داستان تو در رابطه با مادر و مرسی که گفتی. خواهش میکنم. خب یکی از اتفاقای جالبی که موقع عکاسی برات پیش اومده رو برامون تعریف کن. یعنی یه ماجرایی که حالا حتی اگه اذیت هم شدی، سخت بوده، الان دیگه میتونه جالب و خنده‌دار باشه. خیلی تو هم مورد خوبی است، چون صحبت از چارلز شد، صحبت از ملکه اینجا شد. من برای عکاسی پرنس ویلیام و کیت که عروسیشون بود اومده بودم اینجا از طرف خبرگزاری‌های سوئد. چرا منو نبردین؟ والا من نمی‌دونستم. بابا این تو جاها خیلی شرمنده ازم. حالا اگه احیانا مثلا مراسمی بود، سالگرد عروسی، مثلا جشن حتما ببخشید. می‌کنه ملکه چارلز. حتما. یکی از خانواده در رویال فامیلی دیگه ببر شادی رو با خود. بعد برای عکاس‌ها اینا یه قسمتی هست، من میگم پول، میان یک جایی رو تعبیه میکنن که افراد بتونن برن از اون بالا و عکاسی کنن از این کورتاژی که میاد، از این سلسله مراتبی که میاد، از ملکه میاد، بعد عروس و دوماد میان و مابقی. بعد من اونجا اگه وای میسادم و عکس میگرفتم، خب همه عکسای من مثل عکسای دیگرون میشد، بقیه عکاسا چون 100 تا اونجا بودن. اومدم پایین، رفتم دیدم که افرادی بودن که از مثلا چندین روز اومده بودن قبل پشت نردایی که کنار خیابون توی وستمینستر، پشت سرشون هم بیگ بن بود. بعد اونجا وایستاده بودن که این افرادی که از کلیسا در می اومدن با گالسکاهاشون می اومدن از اونجا رد می شدن. بعد این 3-4 تا دختر اون جلو وایستاده بودن و اینا اجازه نمیدادن که من برم نزدیک به نرده. من به اینا گفتم که من اصلا یه خواهش میکنم، من 1 2 3 میگم، شما جیغ بزنین. بعد این افرادی که از توی گالسکایی که رد میشن به اینجا نگاه میکنن. اینا گفتم جدی میگی؟ گو are you serious؟ گفتم آره شما جیغ بزنین. گفتم باش. به من از اینکه گالسکای ملکه اومد گفتم جیغ بزنین 1 2 3. آقا اینا جیغ زدن، همه این نگاه کردم، منم از پشت اینا داشتم عکس میگرفتم. بعد پرنس ویلیام و کیت اومد، همین اتفاق افتاد. بعد اینا به پرنس ویلیام و کیت گفته بودن که موقعی که داره گالسکای رد میشه از بین مردم، تو به این ور دست تکون بده، تو به این ور دست تکون بده. تنها عکسی که موجود است از این دوتا که دوتاشون یه جا نگاه کردن و توی دوربین نگاه کردن، عکس توه. واو. دمت گرم. تو یه نفر من یه بارم یادمت توی اینستاگرامت گفته بودی که یکی از سخت‌ترین عکسایی که گرفتی از پادشاه سوئد گرفتی، به خاطر اینکه معمولا اینا چش تو چش نمیشن و تو تونستی در اون لحظه هر دو نفر رو، مهمونش و خودش، هر دو رو چشمشون رو با دوربین، لنز دوربین نگاه بکنه. آره تلاقی بکنه. چون اونجا هم یه عالمه موقعی که از اینا عکس گرفته میشه، خب یه عالمه عکاس هست اونجا، سر صدا میکنن، شلوغ بازی در میارن اینا. بعد داشت با امپراتور داشت راه می اومد، تا به مزی که من دیدمشون کلامو برداشتم براشون، بعد دوتاییشون به من نگاه کردن، هم من داشتم کلی کنم. باریکلا واقعا. آدم برای همه احترامی هست به اونا، همین که به یه طریقی میتونی، تو لازم نیست داد بزنی، آره میتونی توجه رو جمع کنی. خیلی جالبه. باید همون موقع یک کلیکی بزنه، اون لحظه کاری بکنی که خب تو هم باید اونقدر کارت رو بلد باشه که در اون لحظه بگیری، نه اینکه کلا رو برداری و اونا نگاه بکنن بعد بگیری، مثلا برگه میگن کلاشو برداشت، اون لحظه رو عکس بگیره، موقعی که اونا میگن این برای کلاشو برداشت. یه سوال دیگه هم ازت بپرسم قبل از اینکه بریم سراغ شوتینگ. چون عکاسا معمولا موقعی که میخوان برن عکاسی میگن میخوام برن شوتینگ دیگه، ولی ما یه شوتینگ دیگه برای تو در نظر داریم. یه سوال بی ربط به این موضوع. با توجه به اینکه الان هر کس گوشی موبایلش دوربینش به اندازه یه
لنز درست حسابی دوربین مثلا حرفه‌ای با لنز جدا بشوی دیگه میتونه رقابت بکنه و الان هم خیلی عکاس زیاده، یعنی همه یه دونه پیج حالا اینستاگرام یا یه پیج دیگه واسه خودشون درست کردن عکاس شدن. این برای تو که یه عکاس با تجربه هستی و سالیان سال روی این قضیه کار کردی، تو چه جوری فکر می‌کنی راجع به این داستان؟ من خیلی استقبال میکنم. خیلی جالبه به خاطر اینکه هرچی تعداد افرادی که عکس بیشتر میگیرن من مجبورم که این فاصله‌ای که بین من و اونا بوده رو بیشتر کنم، بیشتر مطالعه کنم، بیشتر عکاسی کنم، بیشتر دقت کنم و این فاصله رو من مثل یک دونده است که تو پشت سر نگاه می‌کنی و تو باید بیشتر بدوی. می‌بینی الان تعداد زیادی شدن و من استقبال میکنم و فکر می‌کنم بچهای دیگه هم باید استقبال بکنن که هرچی تعداد افرادی که عکس میگیرن تعدادشون بیشتر بشه، این رقابت سازنده‌ایه. اینجوری نگاه نکنن که حالا دیگه اینقدر عکاس شده ما دیگه کارمون رو از دست میدیم. نه اینجوری نیست. تو باید اینقدر قابل باشی که علیرغم اینکه این همه تعداد عکاس زیاد شده بازم به تو کار بدن. بسیار عالی، بسیار عالی. همراه ما باشید تا بریم سراغ شوتینگ. خب دوستان عزیز، رسیدیم به شوتینگ ولی نه با دوربین، با تفنگ. شوتینگ واقعی. این سوسول بازی ها چیه میگن شوتینگ بعد دوربین میاره؟ شوتینگ نیست، این لوس بازیه. شوتینگ یعنی تفنگو برداری این لیوانا رو ظرف 1 دقیقه بریزی همه رو پایین. اول فصل. امیدوارم با اون نشونه‌گیریایی که با دوربین کردی الان اینجا نشونه‌گیری. حاضری؟ 3 2 آبیا رو بعد بزنی تو. 1 توپ داشتی توش؟ اینقدر چه بوده توش نمیده. نه توپ نداره. چرا یه دونه داره؟ حالا من نمیزنه. نه همش به یه جای بخوره. نمیزنه مال من. 2 1 برنده شد. مونده 2 تا لیوان دیگه مونده. من برای چی من وقت میگیرم؟ والا من وقت نمیشه. آقا دانش برای همه نمیتونه. آقا بهش تموم شد. 2 دقیقه شد. یه دونه بزنم حداقل. نه متاسفانه شانس آوردی. آره خیلی شانس نه دیگه شانس آوردی که من تفنگم کار نمی‌کرد. گیر کرد. آره فکر کنم تفنگ من گیر کرد. اگه من اصلا 3 دقیقه شوتینگ من اصلا 3 دقیقه به تو وقت 4 دقیقه شد. خب تفنگشو گرفتی، نتونستی دیگه عزیز من، نتونستی دیگه. حالا بعد شانسی آوردی. کار درست بود. دمت گرم. اشکال از اون بود. 100% اشکال از این بود. چون اگه دوربین بدی به من شوتینگو بهت نشون میدم. چون شوتینگ واقعی من دوربینه. تو شوتینگ داشتی در چیز در دبی، یکی از برنامه‌هات خیلی عالی بود. اونجا داشتی با تفنگ واقعی، با تفنگ واقعی که اتفاقا مکس امینی هم مهمون میگه بابا الکی میگن این موجی آدم کشه. نه واقعا اونجا خیلی عالی زدی. دمت گرم. خیلی حال کردیم و لطف کردی اومدی. متشکرم ازت. قربونت برم. من خیلی خوش گذشت. همچنین بیا حداقل ازمون عکس بگیر دیگه. بیا ازمون 2 تا عکس باحال بگیر جبران این آبروریزی که اینجا شد بشه. همراه ما باشید با ادامه برنامه. دمت هم گرم.
خب شادی خانم، اجرای امشب چی داریم سینا جان؟ اجرای امشب یکی از کارهای فوق‌العاده فریدون فروغیه که شعرش هم آرش سزاوار گفته. درود بهش. هر جا هست سلامت باشه. سلامت اجرای بچه‌ها رو با هم ببینیم. ممنون. بخوای به جنبی پیرت میکنه. چرا وقتی که آدم تنها میشه غم و غصه‌اش قده دنیا میشه، میره یه گوشه پنهون میشینه، اونجا رو مثل یه زندون میبینه. غم تنهایی اسیرت میکنه تا بخوای به جنبی پیرت میکنه. غم تنهایی اسیرت میکنه تا بخوای به جنبی پیرت میکنه. وقتی که تنها میشم اشک تو چشم پر میزنه، غم میاد یواش یواش خونه ی دل در میزنه. یاد اون شب ها میفتم زیر مهتاب بهار، توی جنگل لب چشمه می نشستیم من و یار. غم تنهایی اسیرت میکنه تا بخوای به جنبی پیرت میکنه. غم تنهایی اسیرت میکنه تا بخوای به جنبی پیرت میکنه. این دنیا دیگه مثل قدیما نمیشه، دل اون آدم زشت دیگه زیبا نمیشه. اون بالاها داره زاغ ابرو رو چوب میزنه، اشک این ابرو زیاده ولی دریا نمیشه. بخوای به جنبی پیرت میکنه. همه تنهایی اسیرت میکنه تا بخوای به جنبی. باریکلا ایوالله واقعا عالی، بسیار عالی. حال میکنم مثلا این کارو قدیمی رو بچه‌ها دوباره تنظیم مجدد میکنن. بسیار زیبا. ادامه بدید لطفا این کارا رو باز هم انجام بدید. برم دیگه پاشم نه برم ونزوئلا صبر کن بذار خداحافظی کنم. قبل از ونزوئلا رفتن شادی جان، برنامه رو اگه به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفهمید یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام ام بی سی پرژیا در خدمت شماست. کانال یوتیوب منم همچنان داره رکورد میزنه و آفرین ویدیوهای مستحجن توش ما داریم پخش میکنیم. شادی خانم پست مربوط به برنامه رو
تو پیجش و بندم توی پیجم میذارم و شما نظرتون رو میفرمایید و دیگه شب همگی بخیر. بدرود.